دوستان، امروز میخوایم سراغ یکی از خوشمزه ترین و قوی ترین سبزیجات تخمیری بریم. ترب سفید در واقع قلب تخمیرهای کره‌ای و ژاپنی هستش، چون قند طبیعی خیلی ملایمی داره که وقتی وارد فرایند تخمیر میشه خیلی سریعتر از سبزیجات دیگه باکتری‌های اسید لاکتیک رو فعال میکنه. این یعنی تخمیر قوی‌تر، پایین اومدن سریع pH و راه افتادن یه تخمیر سالم و کامل. در طول فیلم درباره خواصش صحبت میکنم، ولی فعلا توی همین مقدمه بدونید که ترب سفید یکی از کلیدهای اصلی تخمیره. هم ترشه، هم خوش‌طعمه، هم تخمیر رو خیلی زود به مسیر درست میبره. اول از همه یک ترب خوب انتخاب کنید و ترب رو خوب تمیز کنید. لازم نیست پوست ترب رو بگیرید، پوستش خودش پر از همون میکروارگانیسم هایی که تخمیر رو قوی تر میکنه. فقط کافیه یک برس مخصوص شستشو هست، مخصوص شستشوی سبزیجات استفاده کنید یا یه پارچه تمیز. پوستش رو خیلی ملایم تمیز کنید. حالا اگر جایی پوستش زدگی داشت یا ضربه دیده بود میتونید اون قسمت رو با چاقو جدا کنید. ترب خب خاکیه، از باغ و مزرعه برداشت میشه. حتما با آب سرد میشورید و بعد از اینکه شستید خیلی مهمه بذارید چند ساعت روی میز بمونه و کاملا خوش بشه، چون وقتی سبزیجات رو میشوریم اون لایه طبیعی میکروارگانیسم های مفید از روی پوستش کم میشه. با گذاشتنش در هوای آزاد، یعنی بذارید رو میز، پنجره ها رو باز کنید، این باکتریای خوب دوباره برمیگردن روی سطح ترب. این فقط برای ترب نیست، برای هر نوع سبزی، هر میوه‌ای که برای تخمیر استفاده میکنید همینطوره. حتی برای درست کردن سرکه میوه هم همینه. وقتی میوه رو میشوریم مخمرهای طبیعی سطح میوه کم میشه. با گذاشتن در هوای آزاد دوباره برمیگردن و فعال میشن. پس خلاصه بگم، پوست رو نگیرید، فقط خوب و ملایم تمیزش کنید. اگر جاهایی ضربه خوردگی داره جدا کنید، بشورید و چند ساعت بذارین دوباره خوش بشه تا میکروارگانیسم ها به سطحش برگردن. من ترب ها رو با رنده درشت رنده کردم. حالا به شکل خلالی یا همون کبریتی در میاد. موقع خوردن هم بافت خیلی خوشمزه پیدا میکنه. شما میتونید از دستگاه های خلال کن استفاده کنید، ولی واقعا لازم نیست. همین رنده درشت خودش بهترین نتیجه رو میده. از نظر تخمیر هم تأثیر داره، چون هرچی بخواد ریزتر خلال بشه تخمیر سریعتر میشه، چون سطح تماس زیاد میشه. با رنده درشت کاملا عالی پیش میره و بافتش خیلی نرم، ترد و خیلی خوشمزه میشه. من مثل همیشه از نمک بدون یود استفاده میکنم، ولی میدونم خیلی از دوستان مخصوصا داخل ایران دسترسی به نمک بدون یود ندارن. واقعیت اینه که مقدار یودی که در نمک‌های معمولی اضافه میشه اونقدر زیاد نیست که بخواد تخمیر رو خراب کنه. یود فقط خاصیت ضد باکتری خیلی خفیفی داره. ممکنه روند تخمیر رو یه مقدار آرومتر کنه، ولی مانعش نمیشه. پس اگر نمک بدون یود پیدا کردین طبیعتاً انتخاب بهتریه، ولی اگر نمک معمولی داشتین باز هم میتونید تخمیر کنید. فقط این امکان هست که بخواد 2 روز 3 روز تخمیر آرومتر پیش بره. در کل برای تخمیر مهمترین چیز پایین اومدن pH هستش و این اتفاق حتی با نمک‌های معمولی، یعنی نمک‌هایی که یود داره، هم میفته. فقط کمی صبر بیشتر میخواد. من همیشه برای ترب
ترب سفید از 2% نمک استفاده میکنم. یعنی برای هر 1 کیلو ترب دقیقاً 20 گرم نمک. ترب یکی از اون سبزیجاتیه که خودش آب خیلی زیادی آزاد میکنه و همین باعث میشه تخمیرش خیلی سریع شروع بشه. در کنار این قند طبیعی ملایمی هم داره که بهترین غذا برای باکتریای اسید لاکتیکه، همون باکتری هایی که باعث پایین اومدن pH و شروع یک تخمیر سالم و پرقدرت میشه. برای همین 2% نمک بهترین انتخابه. نه تخمیر رو بیش از حد سریع میکنه، نه بیش از حد کند، نه اجازه میده بافتش له بشه، نه زیادی سفت. در واقع این مقدار نمک تخمیر رو متعادل، سالم و قابل کنترل نگه میداره. حالا خیلی ها شاید براشون این سوال پیش بیاد که آیا میتونیم نمک کمتری بزنیم؟ بله میشه، اما نمک کمتر باعث میشه تخمیر خیلی سریعتر از حد معمول پیش بره. کف زیاد، گاز زیاد، فشار زیاد و احتمال کپک سطحی یا کم خیلی بالاتر میره. گاهی هم بافتش بیش از حد نرم و له شده میشه. از اون طرف نمک بیشتر از 2% هم تخمیر رو خیلی آروم میکنه و مزه نهایی کمی شورتر میشه. برای همین من همیشه میگم 2% برای ترب سفید دقیقاً بهترین نقطه طلاییه. هم خوش‌طعم میشه، هم ایمن. این یکی از اون چیزهاییه که شاید خیلی ها ندونن، ولی وقتی تخمیر رو دقیق تر بشناسید میفهمید که کوچکترین درصدها چقدر روی نتیجه نهایی تاثیر داره. ببینید من از pH متر استفاده میکنم. بعضی دوستان کامنت میذارن ما که pH متر نداریم پس چه کار کنیم؟ یادتون باشه که تمام این تخمیرها از هزاران سال پیش بدون هیچ دستگاهی انجام می شده و اجداد ما فقط با چشم، بو، مزه و تجربه دماغشون بهترین و سالمترین تخمیرها رو درست می کردن. pH متر و این ابزارها چیزاییه که علم امروز در اختیار ما گذاشته، کمک میکنه دقیق تر بفهمیم فرایند چطور پیش میره، ولی اصل ماجرا همون چیزیه که از نسل به نسل منتقل شده: حس، مزه، بو، نگاه. من وقتی از pH متر استفاده میکنم فقط برای اینه که شما بهتر ببینید که در ابتدا pH چقدر بوده و در روزهای بعد چطور پایین میاد. شما این ابزار رو ندارید، اصلا اشکالی نداره. از روز دوم به بعد میبینید که تخمیر شروع میشه، بو عوض میشه، کف ملایمی میکنه، کم کم همون ترشی که ترشی اسید لاکتیک هستش به وجود میاد. اینها همون چیزایی که کاملا با چشم، دماغ و بو هم میتونید بفهمید. وقتی که به ترب نمک اضافه شد چند دقیقه به حال خودش بذارید بمونه. میبینید که چقدر زود آب پس میده. ترب سفید یکی از اون سبزیجاتیه که کمتر از 1 ساعت مقدار خیلی زیادی آب آزاد میکنه. این یعنی تخمیرش خیلی قوی و خیلی زود شروع میشه. دیگه بعد از اینکه آب پس داد میتونید داخل شیشه های تمیز بریزید. لازم نیست شیشه رو استریلیزه کنید، فقط خوب شسته بشه با آب داغ، کاملا خوش بشه. این خیلی مهمه که داخلش خیس نباشه. بعد یه چیز مهم دیگه، شیشه رو تا لب پر نکنید، چون تخمیر ترب قوی هستش و اگر شیشه زیادی پر بشه میزنه بالا، میریزه بیرون و دیگه کثیف کاری میشه. من در فیلم یکم پر کردم و بعدش کمی از آبش خالی کردم. پس شما حواستون باشه 2 بند انگشت از بالا خالی بذارید. میتونید حتی زیر شیشه های سینی یه پارچه یا بشقاب بذارید که اگر خیلی تخمیر قوی بود وقتی بیرون ریخت از آب بریزه در ظرف. بعد از اینکه شیشه ها رو پر کردید یه وزنه کوچیک که کمی سنگین باشه روی ترب بذارید که بخواد تمام تکه‌ها زیر آب بمونه. من خودم از سنگای چشمه، از
وزنه‌های کوچیک شیشه‌ای استفاده میکنم. سنگ رو خیلی دوست دارم، سنگ چشمه رو خیلی تمیز، مناسب تخمیر هستش. شما هم میتونید استفاده کنید اگر سنگ‌های مطمئن و خوبی دارید. فقط همیشه یادتون باشه خوب شسته شده باشه. سنگ‌ها رو میتونید در آب و سرکه، مقداری آب مقداری سرکه بجوشونید، بعد خوب بشورید، بذارید در محیط اتاق خوش بشه، بعد استفاده کنید. ببینید وقتی ترب سفید شروع میکنه به تخمیر، بوی خیلی شدیدی آزاد میکنه. این بو واقعا طبیعیه. اگر دفعه اولتون باشه شاید فکر کنید خراب شده، ولی نه، این یکی از ویژگی‌های ترب سفیده. برای همین پیشنهاد میکنم شیشه ها رو در جایی نگه دارید که کمی دورتر از فضای اصلی خونه باشه. بعد دیگه این که نه جاش خیلی گرم باشه نه خیلی سرد. حتی میتونه در یک بالکن سرپوشیده که عالیه اگر که جاشو داشته باشید. معمولا هم از همون روز دوم سوم این بو خودش رو نشون میده، ولی نترسید، این بو به مرور ملایم تر میشه و مزه تندی مخصوص ترب هم بعد از چند روز خیلی خوش‌طعم‌تر و قابل خوردن میشه. بعد از حدود 10 تا 13 روز میتونید اولین امتحان رو انجام بدید. در این مدت pH پایین اومده، به زیر 3 میرسه، اسید لاکتیک کاملا شکل میگیره و از اون حالت تند و خام به یک رایحه ملایم ترش و خوشبو تبدیل میشه. پس اگر روزای اول بوی تند و تیزی احساس کردین اصلا نگران نباشید. این جزء طبیعی ترین بخشای تخمیر ترب سفید هستش. ترشی کلم سفید من بعد از 13 روز کاملا آماده خوردن، pH به زیر 3 رسیده، یه ترشی خیلی خوب و خوشمزه و خوش‌طعمی پیدا کرده. دیگه در این مرحله میتونم منتقلش کنم به یخچال تا بخواد تخمیر متوقف بشه یا کنتر بشه، یا اینکه اگر شما طعم خیلی ترشتر و عمیق‌تری رو دوست دارید بذارید 2-3 روز دیگه، چند روز دیگه در محیط اتاق بمونه. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. اگه یادتون باشه در روزهای اول گفتم یه بوی خیلی تند خاصی آزاد میکنه ترب. این به خاطر اون ترکیبات سولفور طبیعی خود تربه. همین ترکیبات سولفوری هم باعث اون بوی اولیه تند و تیز میشه که دقیقاً یکی از مهمترین بخش‌های خواص درمانی ترب هم هستش. وقتی تخمیر شروع میشه باکتریای اسید لاکتیک این ترکیبات سولفوری رو میشکنن و بوش کم کم بهتر میشه، اما خاصیتش چند برابر میشه. ترب تخمیری در واقع یک بمب پروبیوتیکه، پر از باکتریای لاکتوباسیلوس که روده رو ترمیم میکنه، التهاب رو کم میکنه، سیستم ایمنی رو بالا میبره و pH بدن رو تنظیم میکنه. از طرف دیگه ترب پر از آنزیم‌های طبیعی هضم کننده است. آنزیم‌هایی که مثل آمیلاژ و پروتئاز وقتی تخمیر میشه قدرت این آنزیم‌ها چند برابر میشه و برای نفخ، سنگینی معده، یبوست، هضم غذاهای سنگین فوق‌العاده عمل میکنه. ترکیبات سولفوری ترب برای سمزدایی کبد، کاهش چربی خون و پاکسازی روده ها نقش خیلی مهمی دارن. حتی خاصیت ضد سرطان هم براش قائل شدن، به خصوص برای سلامت روده بزرگ. از نظر ویتامینی هم ترب سفید ویتامین C بالایی داره و وقتی تخمیر میشه این ویتامین پایدارتر میمونه و خیلی بهتر جذب بدن میشه. برای مشکلات تنفسی و سینوس هم عالیه، چون همین ترکیبات سولفور کمک میکنه تا راههای تنفسی باز بشه و خلط از بدن خارج بشه. فیبر محلول، آنزیم ها، پروبیوتیک ها با هم
یک سگانه فوق‌العاده می‌سازن: هضم بهتر، سلامت روده و تنظیم قند خون که برای لاغری و دیابت هم واقعاً عالیه. خلاصه این که بعد از این چند روز تخمیر، این سفیدهای کوچولو نه فقط خوش‌طعم، ترش و دلنشین میشن، حتی از نظر تغذیه‌ای هم واقعاً یک گنج پنهان میشه. ترشی ترب از نظر طعم و مزه خودش یه دنیاست، اصلا احتیاج به هیچ ادویه‌ای نداره. هم طعم لیمو رو داره، هم جای سرکه رو میگیره، هم خودش اونقدر مزه و طعم داره که میتونید همینطور به تنهایی میل کنید و از خوردنش لذت ببرید. ولی من اینجا یک سالاد خیلی خیلی ساده و فوق‌العاده خوشمزه رو براتون آموزش میدم. سالادی که دقیقاً همون چیزیه که ما دوستش داریم. برای این سالاد از چند تا خیار استفاده میکنم، کمی تربچه قرمز و چند تا پیازچه، اگر دوست داشتید از فلفل قرمز تند، نمک، سرکه، آب لیمو، ادویه که احتیاجی نیست. همه این مزه ها از قبل داخل خود ترب تخمیری هستش. فقط از یه مقدار کنجد بوداده استفاده میکنم، چند قطره روغن کنجد بوداده که عطر فوق‌العاده‌ای به سالاد میده. با روغن کنجد معمولی یکم فرق داره. یه نکته مهم که خیلی ها فراموش میکنن، تخمیر فقط یه خوراکی نیست، تخمیر یه موجود زنده است. این باکتریای خوب دقیقاً مثل ما آدما گرسنه میشن، به غذا احتیاج دارن و وقتی وارد بدن ما میشن، برای اینکه کارشون رو درست انجام بدن باید چیزی داشته باشن که بخورن. به همین خاطر همیشه میگم تخمیر رو تنها نخورید. بهترین کار اینه که همراه با یه غذای ساده کربوهیدراتی بخورید. حبوبات، نان، برنج. وقتی تخمیر کنار غذا خورده میشه، اصلاً انگار جشن باکتری هاست. اونا این کربوهیدرات ها، فیبرها رو میگیرن و شروع میکنن به شکستن، به تولید آنزیم، به پاکسازی روده، به کاهش التهاب و به متعادل کردن سیستم گوارش. پس نترسید، اینها برای لاغری هم عالی هن. شما فقط غذای خوب بهشون بدید، اونا بقیه کارها رو براتون انجام میدن. میدونید همه ما به دنبال این هستیم که یه بدن سبکتر، یه شکم تخت‌تر و یه حس سلامتی بهتر داشته باشیم، بدون رژیم‌های سخت، بدون فشار، بدون گرسنگی. اگر تخمیرها، غذاهای تخمیری رو وارد زندگیتون بکنید و یک تغذیه معمولی و متعادل هم داشته باشید، خیلی زود میبینید بدون هیچ رژیمی بدنتون خودش شروع میکنه به یک سوخت و ساز طبیعی و آروم. تخمیر کارش همینه، کمک میکنه روده درست کار کنه، یبوست نداشته باشیم، التهاب ها کم میشه، نفخ کمتر میشه، چربی های شکم راحت تر سوزونده میشه و بدن خیلی سبکتر میشه. اصلا خیلی وقتا این پروبیوتیک ها اجازه نمیدن شکم بزرگ بشه، چون جلوی التهاب روده و نفخ رو میگیرن و کمک میکنن چربی ها بهتر مصرف بشن. اما یه نکته مهم، اگر اولین باره که تخمیر میخورید، غذاهای تخمیری میخورید یا تازه میخواید وارد سبک غذاهای تخمیری بشید، حتما کم شروع کنید. به بدنتون زمان بدید و با یک قاشق شروع کنید و کم کم مقدار رو ببرید بالا. وقتی بدنتون عادت کنه دیگه خودش درخواست میکنه، اون وقت میتونید راحت تر بخورید و لذت بیشتری ببرید. خیلی ها سال هاست غذاهای تخمیری تو زندگیشونه استفاده میکنن، بدنشون کاملا عادت داره. حتی گاهی میتونن مثلا نصف همین شیشه ترب تخمیری، نصف شیشه رو بخورن. البته اصلا لازم نیست، هر چیزی اندازه داره، ولی تحمل بدنشون بالاست.
اما شما اگر تازه شروع میکنید با آرامش جلو برید. تخمیر چیزیه که کمترین مقدارش هم همون روز اول بدن رو روشن، سبک و آروم میکنه. باور کنید خیلی از اون چیزهایی که دنبالش هستید، لاغری، سوخت و ساز، آرامش گوارش و حتی حس بهتر در بدن، زمانی میشه که همین پروبیوتیک ها رو وارد زندگیتون کنید. خیلی آروم این اتفاق میفته. خب دوستان، این هم از آموزش امروز من. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.